سرچشمه تامین آبیاری‌کنی زمین‌های کشاورزی شهر حصار این دریای خانقاه و کانال حصار بوده. برای آبیاری میدان‌های کش 39 شبکه آبیاری با طول درازی 211 کیلومتر خدمت می‌رساند. عین حال تمام تکنیک‌های پر اقتدار اداره بهداشت زمین و آبیاری در شهر حصار برای تازه نمودن نهرها و زهر و زهکش‌ها روانه گردیده است. حالی دو سه کوچه که از حساب آب‌های زیرزمینی بعضی کمبودی چا داشتن، ما همین به حکومت شهر حصار اداره دولتی بهداشت زمین مراجعت کردیم که همین حالت‌ها را برطرف کنند. در دهات دیدیم که زیاده از 200 خانه از حساب آب‌های زیرزمینی نزدیکند. در اینجا مرکز دهات کتید تروبه‌های قبرهای خواباندگی که آب همین زهر به همین زهکش می‌پرتویند. این حال که من چیزی که دیده ایستاده زهبورها را تازه کرده ایستادند، امید است که همین کمبودی‌ها برطرف میشن. طبق دستور سپارش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان، مسئولین ساحه جهت همساله زیاد نمودن میدان زمین‌های به گردش کشاورزی وارد شونده، اجرای برنامه دولتی از خودکنی زمین‌های نوی آبیاری شونده و برقرارسازی زمین‌های از گردش کشاورزی بیرون مانده برای سال‌های 2012-2020 را تامین می‌نماید. جهت اجرای این دستور از جانب کارمندان اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری در شهر حصار کارهای معین به سامان رسانیده می شود. طبق نقشه چهاربینی تیرماه زمستان سال 2019 و 20 در دیبیزه شهر حصار زیاده از 27,000 متر کوبی زهبرها به نقشه گرفته شده است. در این حال 11,000 کوب زهبرها از گل لای تازه کرده شده، حالت ملیارتی زمین ها بهتر کرده شد. باز در نقشه در سال 2019-20 زیاده از 85,000 متر کوبی کانال های بین خواجگی به نقشه گرفته است. تا امروز 11,000 متر کوبی کارها اجرا کرده شد که در اداره دولتی بهداشت زمین 3 نمود اکسکاواتور درگلاین، 1 عدد بولدوزر و 1 عدد اکسکاواتور خوندای در حالت کاری می باشند و در کانال زهبورهای اویلی طبق نقشه گرفته شده کار و فعالیت کرده می‌شوند. از جانب مسئولین ساحه با مقصد بهتر نمودن حالت ملیارتیوی زمین‌های آبیاری شونده کشاورزی و بلند برداشتن محصولناکی زهبر و زهکش‌ها تازه کرده شده، زمین‌های کشاورزی که حالت ملیارتیوی غیر قناعتبخش داشتند به حالت قناعتبخش برگردانده شد. در این روند متخصصان ساحه نقشه دارند که تا آغاز موسم آبیاری زراعت‌های کشاورزی تمام شبکه‌های آبیاری را برای خدمت‌رسانی آماده نمایند.